سلام، 2 دقیقه اول این ویدیو بدون اسپویل پوینت های مثبت و منفی سریال رو میخوام بگم برای کسایی که سریال رو ندیدن. بعد از اون میریم سراغ پوینت های مثبت و منفی همراه با داستان خود سریال. خب اول بریم پوینت های مثبت رو بگیم. سریال بازیگرای غیر تکراری توی سریال‌های تاریخی معمولا ما کم میاد دیگه، چون برای کسایی که خیلی سریال کره تاریخی دیده باشن بازیگر غیر تکراری داریم، هم توی نسخه های جوون هم توی نسخه های غیر جوون. دو اینکه داستان سریال یه داستان چالشی، یه مقدار ذهنو درگیر میکنه، تعلیق داره، فیلمنامه خوبیه. شاید متوجه نشیم یه جاهایی که به چه شکلی، به خصوص 2-3 قسمت اول سریال خیلی خوبه، آدم رو درگیر میکنه که دلش میخواد شاید تا آخرش هم نگاه بکنه. امتیازات سایت هم نگاه بکنه، امتیازات خوبیه تو سایت IMDb. البته امتیاز کل سریال تو IMDb خوب نیست که اونم شاید دلیلش این باشه که 6 قسمت آخر اصلا به رنکینگ نرسیده، یعنی تو رنکینگ قرار نگرفته، نمیدونم چرا. سریال 20 قسمته، سریال تاریخی، ژانر تاریخیه ولی خودش اصلش تاریخی نیست. پوینت های منفی این که تاریخی نیست، واقعیت نداره. دو اینکه یک مقدار شاید با اینکه موضوعش چالشی و جذابه و همخوانی داره تمام از اول تا آخر سریال و فیلمنامه خوبی داره، ولی شاید برای بعضی‌ها یه مقدار کسل کننده باشه. ضمن اینکه خود سریال هم به این قضیه کمک میکنه. چند قسمت اول خیلی عالیه، بعد از اون کامل سینوسی میشه، یعنی یه قسمت یهو دهنت باز میشه کف میکنی، یه قسمت میبینی واو، یه قسمت میگی واو، یه قسمت هم برات خیلی عادیه و بیشتر جنبه کش و واکش داره. سریال میتونه تو 10 قسمت هم تموم بشه، این میتونه یه پوینت منفی باشه. سریال جنبه عاشقانه داره، پوینت مثبت برای کسایی که دوست دارن سریال عاشقانه. من خودم بینابینم، اینجوری نیست که خیلی باشه. و پوینت منفی میشه برای کسایی که رزمی اکشن فقط دوست دارن یا دوست دارن تاریخی وقتی هست فضای دارک و سیاه و اینها رو بیشتر ببینن. مثال میذارم، مثلا من نظرسنجی کردم کدوم سریال رو دوست دارید، سریال مهمانخانه عاشقانه رو آوردم تو نظرسنجی. خیلی فضای برایت و روشن و عاشقانه و اینها توش داره. خب از اون طرف چتر ملکه رو داریم که با این که کمدیه، ولی خب الان مثلا همزمان با این سریال کپتیویتینگ دی کینگ رو داریم. شاید کپتیویتینگ دی کینگ رو دیده باشید، یعنی فریب پادشاه، همچین ترجمه میتونیم براش بیاریم. تا میسینگ کراون پریس که ولی عهد گم شده میشه اسم این سریال، ولی عهد گم شده هم اشتباهه بگیم، شاید گم شدن ولی عهد درست تر باشه. به هر حال میخوام مقایسه کنیم با هم دیگه. اون کپتیویتینگ دی کینگ اگر دوتاشو ندید اون ارزش بالاتری داره، اول برید اونو ببینید بعد بیاد سراغ این. ولی خب اگر فضای خیلی برایت و مثبت و اینا میخواید، این یک مقداری حالا تو داستان که برسیم بعداً میگم پوینت‌های مثبت و منفی رو بیشتر باز میکنم. اسم سریال ولی عهد گم شدن ولی عهد به خود سریال خیلی نمیخوره، به قسمت‌های اول میخوره خب، اما به ادامه سریال خیلی نه. حالا بریم سراغ داستان سریال و شروع بکنیم با اینکه اولین جایی که ما سریال رو میبینیم یه عده دارن حمله میکنن به قصر. خب یه موزیک حماسی جذاب جالب. این آدمایی که حمله میکنن به قصر زیر پوست داستان سریال نهفتن، اما ما اینجور آدم‌ها رو میبینیم که کشته میشن تمام، و بعد از اون دیگه خیلی زیاد از این آدم‌ها چیزی نمیبینیم، نمیشنویم و تو روند داستان کمترین تأثیر رو دارن همچنان، ولی بیشتر پشت پرده‌ای هستند. تمرکز سریال بیشتر بر داستان عاشقانه صحنه دوم سریال هست که میبینیم، یعنی میبینیم یک پزشکی داره ملکه مادر رو، اون هم به شکل پشت پرده نبضش رو میگیره که خیلی جذابه که اصلا واقعا همچین چیزی بوده قبلا و چقدر اینها دارن محرم و نامحرم رو رعایت میکنن. و خیلی فکر میکنم این سریال به درد جوانای امروز ما و به درد فرهنگ امروز ما میخوره و این عشق ممنوع است نسبت به اون زمان، من نسبت به زمان حال، به چند دلیل. یک، در آن زمان معمول بوده اگر زنی بیوه میشده و شوهر خودش رو از دست میداده باید همراه با خانواده شوهرش زندگی میکرده و یا اینکه همراه با شوهرش دفن میشده. مردم عادی حداقل اینطور بودن. ملکه مادر و اینها میموندن در قصر، ملکه مادر بوده، بزرگ خاندان بوده. خود ملکه یعنی کسی که پادشاه مرده و این ملکه یه قرار بعدا ملکه مادر بشه میمونده، یا اینکه در قصرهای اطراف قصر اصلی زندگی میکردن. الان ملکه مادر
مادر و دکتر دارن با هم دیگه صحبت میکنن. دکتر نبضش رو میگیره و بعد بلافاصله دکتر که از اونجا میاد خبردار میشه چی شده. بعد میره پیش پادشاه، بهش حمله میشه، دکتر پیششه. بعد بلافاصله دکتر میگه برید بفرستید سراغ ولیعهد. چرا؟ چون توی ذهنش داره که دخترش رو بده به ولیعهد. پس تا اینجا تمام چیزهایی رو ما داریم میبینیم که مقدماتیه برای سریال و به درستی هم داره پردازش رو، برای همین خیلی هم جذاب و زیبا. پوینت منفی سریال اینجا توی داستان خیلی پررنگه. یه شخصیت و کاراکتر رو میبینیم، کسی که داره پیشگویی و پیشبینی میکنه و میگه اگر دختر تو ازدواج کنه با ولیعهد بدبخت میشه، یا بیوه میشه یعنی ولیعهد کشته میشه، یا برعکس دختر تو کشته میشه. آیا میگه راهی هست؟ میگه آره راهی هست، ولی مطمئن نیستم تو بتونی انجامش بدی. و اون دزدیدن یک مردیه. اون مرد رو بدزدن بیارن بذارن کنار دخترت، شب تا صبح اونجا بمونه که اون اتفاق باعث بشه که یک جورایی یعنی با هم ازدواج کردن، که اینا چون اولین کسایی بودن که با هم دیگه هم خوابه شدن، البته بدون اینکه رابطه جنسی با هم داشته باشن این اتفاق بیفته. اگه قرار بود رابطه جنسی داشته باشن نشون میداد سریال. اونا دیگه مثل ما نیستن که بخوان چیز رو سانسور کنن که با خودمون میخوایم برداشت بکنیم. نحسی رابطه اول با ولیعهد بشکنه. چرا پوینت منفیه؟ درسته گفتیم تاریخی نیست. یه نفرم پیشگویی، اون زمان پیشگویی اینام رواج داشته به چند دلیل. اولا که میگه من اول کار پیشگویی تو رو گوش نداده بودم و بعدن تو سریال ما میفهمیم که درست پیشگویی رو گوش نداده بوده و بعد من اذیت شدم، زندگی به هم ریخت، زجرها کشیدم و به طور کامل زندگیم نابود شد. این پیشگویی جوری سریال برای ما تداعی میکنه که واقعا واقعیت داشته و آدم پیشگویی درستیه. چرا روی همین باز پوینت منفی حساب میشه؟ به خاطر اینکه میگه راهی هست که ما اینو برطرف بکنیم. بعد از اون یک بار دیگه میره پیشش و میگه سرنوشت این دوتا عوض شده. خب اگه سرنوشت این دوتا عوض شده، چه در واقع ضمانتی هست که سرنوشت این دوتا دوباره عوض نشه؟ وقتی میتونی سرنوشت اینها رو عوض بکنی خودت با راهکاری که داری میدی، چه ضمانتی هست که دوباره سرنوشتشون عوض نشه و بتونن اینها با هم دیگه به خوبی زندگی بکنن؟ تو از کجا میدونی؟ و دقیقاً این چیزی که از ذهن ما میگذره، تو از کجا میدونی؟ و این پیشگویی ها همه احمقانه است. دقیقاً احمقانه بودنش آخر سریال ثابت میشه. یعنی سرنوشت عوض شده، یا یه پیشگوی خانومی رو میبینیم که صورت این دوتا رو میبینه، میگه شما 100% میتونید با هم دوباره ازدواج کنید و همون پیرمردی که این پیشگویی رو کرده بود هم اتفاقا تایید میکنه که بله سرنوشتشون عوض شده به شکل عجیبی. منم نمیدونم چطور. خب شاید دلیل اینکه سرنوشتشون عوض شده این هست که اون عشق و عاشقی بین ملکه مادر و دکتری که پدر دختره هست با همدیگه به این شکل یک جوری تغییر پیدا میکنه. دل ولیعهد نسبت به اینها نرم میشه که عشق اونها رو بپذیرند. یک عده‌ای پیدا میشن عشق اونها رو بپذیرند، اون عشق سخیف و گناه رو بپذیرند. بچه‌ای به دنیا میاد از اون عشق بدون ازدواج، یه بچه حرومزاده میشه دیگه طبیعتا. اون بچه حرومزاده از نظر خود کره‌ای ها رو خود ولیعهد و همسرش که میشه دختر دکتر، اینها قراره چیکار کنن؟ بزرگش بکنن و ما مراقبش هستیم. ملکه مادر تو میخوای بمیری بمیر. یعنی میشه این خلاصه کل سریال از قسمت اول تا قسمت آخر. شخصیت‌های فرعی توی سریال داریم که اینها بهشون خیلی پرداخته نمیشه ولی اندازه کافی پررداخته میشه. خوبند، جذابند، کمدی سریال جالبه، جذابه. کسایی که اطراف ولیعهد، کسایی که اطراف ملکه آینده دختر دکتر حضور دارن، قاتل‌ها، اون دکتر قاتل، اون کسی که خودکشی میکنه، اون آدمایی که اطراف ملکه مادر هستن جالبن. عموی چیز و اینکه یک داداش دیگری داره ولیعهد که اون هم هدفی برای ولیعهد شدن نداره، ولی وقتی میگن اگر آب باشه شناگر ماهریه، وقتی شرایط میبینه هست و خیلی مغزش از هم میپاشه و در نهایت آره منم میتونستم ولیعهد باشم و از اینجور حرفا و اون همون عاشق همون دختره میشه. اینجا یه عشق مثلثی هم اینجا وجود داره. اون توی کامنت ها نظرتون راجع به سریال بنویسید. شما هم نظرتون رو بگید که به نظرتون چه معیاری باید یه فیلم یا سریال خوب داشته باشه. کامنت ها بگید که ما گفتیم ولیعهد گم شده، چه اتفاق افتاد. بعد اما اول کار که ولیعهد گم میشه همش تو ذهن ما میگذره که کی دیگه ولیعهد قراره به قصد برگرده. guess what؟ حدس بزن چی؟ قسمت بعدش برمیگرده. صحنه چند بار تکرار میشه که دختره و پسره میان دستشون رو بزنن به هم، بعد هیچ صورتش اینجوری میکنه، مثلا اینجوری میکنه.
میکنه. بعد همونجوری که صورتش رو میتابونه دست دختره میخوره به صورتش، بعد سیاه میشه. آخه بمیره. اگر مونده باشیم و تا آخر دیده باشیم سریالو، موقع اون درامش ما رو میگیره. آخرش خوب تموم میشه. صحبت و عرض دیگری بیش نیست. مواظب خودتون باشید هر جا هستید. اگر روز دارید ویدیو رو میبینید روز خوبی داشته باشید. اگر هم مثل من عصر 6 عصر رو دارید میرید رو به شب و اینها، خوابای خوب ببینید.